امید راستش رو بگو، درآمد یک هفته از این نمایشگاه چقدره؟ مهران خودت هم میدونی من حساب ماشینام هیچ وقت کامل دستم نیست، ولی بیا امروز یه کار بکنیم. چی کار کنیم؟ تمام ماشینایی که من این هفته هم خریدم هم فروختم دونه دونه بشماریم، جمع بزنیم ببینیم چه ماشینای معامله کردن و چقدر پول درآوردن. امید جمع فروشتون توی یک هفته پایین‌تر یا بیشتر از 1 میلیون یوروه؟ بیا ببینیم چقدر ماشین فروختم که بهت بگم. برو که بریم. Let's go. بیا شروع بکنیم. بریم سراغ اولین ماشین که اینجا گذاشتم، لامبورگینی هوراکان STO. ماشین مستقیما میری سراغ ماشین مورد علاقم. ای بابا. خب دو تا لامبورگینی اینجا گذاشتم واسط. حتی دو بار قرار بره سراغ ماشین مورد علاقم. این لامبورگینی هوراکان STO 2023 2000 کیلومتر کار کرده. 2000 کیلومتر یعنی سالی 1000 کیلومتر کار کرده. یعنی فکر کنم این نونم باش نمیخریده. فکر کنم مثلا میرفته چه میدونم میرفته سر کوچه پشیمون میشده برمیگشته. دیگه بیشتر صاحب این ماشین کلکتورن. اتفاقا صاحب این ماشینم میشناسم. این ماشین من اون موقع با 3 تا ماشین دیگه ازش خریدم. بعد کلکتور بوده. کلا کم از ماشیناشون استفاده میکنن ولی نگاه کن. نه ضرر کرد. اوکی یعنی با اینکه کلکسیون جمع کرد ولی بازم ضرر کرد. دیگه الان دیگه بازار تو این 1-2 سال اخیر خب یکم فرق کرده. بعد کرونا قیمت‌ها دوباره کلا رفتن پایین. چه ملک باشه، چه ساعت باشه، چه جولری باشه، چه ماشین باشه. قیمت نوع این ماشین 450,000 یورو بوده. 450,000 یورو. اوکی. و واسه 2000 کیلومتر بعد دیگه خودت حساب کن چقدر ضرر کرده. 100,000 تای ضرر کرده روی این ماشین موقعی که من ازش خریدم. الان هم فروختمش 365,000 یورو. یعنی این اولین مبلغی که این هفته اومده به حسابمون. اوکی 365,000 تا تو این ماشین رو فروختی ولی قیمت خریدش زیر 350 است. اگزوزش رو بیا نشون بدم. بس عوض کرد. حالا بعداً شاید 365. بیا اگزوز ماشین رو ببین. آکراپوویچ. باشا اگزوز آکراپوویچ. رنگ ماشین مشکی ماته. بعدش فول کاربون فایبره. یعنی هر چی تو میتونستی روی این ماشین کاربون فایبر سفارش بدی روی ماشین انجام دادن. بله STO دیگه. بعد امید اینم که تنظیم میشه اسپویلرش اینش خیلی باحاله. 2 تا پیچ اونجا داری میتونی بیاری عقب‌تر. البته هیچ کس تنظیمش نمیکنه. واسه اتوماتیک نیست نه اتوماتیک نیست. خودت با پیچ تنظیمش بکنی. خیلی باحاله دیگه. مثلا چی میگن این بغل همش کربن، این وسط کربن، اصلا آدم با دست قشنگ میتونه بره این داخل. دقیقا. خیلی فرم ماشین باحاله. جلوی ماشین کربنه، بعد مشکی مات میکس با رنگ قرمز. دیگه چی از این بهتر؟ بعد من عاشق این استایل کاپوت جلوشم. امید میره شاید کوتاه، هم کوتاه همین که یه شیب خیلی باحال داره. واسه همین من فقط اینو دوست دارم، نمیدونم چرا. STO از همه لامبورگینی هوراکانا بیشتر دوست داری؟ چون که الان این بغلش بیاد هوراکان اسپایدر هم دوست دارم بدون سقف. ولی این اوکیه ولی اسپایدر این اوکیه. دیگه رسیدیم به جایی که دیگه مهران وای میشه بغل لامبورگینی هوراکان ایوو میگه این اوکیه. نمایشگاه مثل سوپرمارکته. به مرز اینکه یه جنس رو میفروشیم از تو رگال هست میشه، دوباره این رگالو باید پر بکنیم. یعنی نه که فقط پول دریافت میکنیم، باید خرجم بکنیم. خب دوباره این ماشین ما این هفته تازه خریدیمش. اوکی یعنی اونو فروختی بعد مستقیم هم اینو خریدی. آره. یه دونه لامبورگینی هوراکان ایوو. این ماشین 2020 مدلش 5 سال کار کرده، 30,000 کیلومتر راه رفته و قیمت خریدش 200,000 یورو. 200,000 یورو. یعنی دوباره از 360 تا 200 الان کم شده. 200 تا لامبورگینی هوراکان ایوو. فیس لیفت نسل اول لامبورگینی هوراکان. دلیلی که بهشون میگن ایوو چیه؟ ایوو به ایتالیایی میشه اِوولوزیونه که به انگلیسی میشه اِوولوشن. آفرین. باریکلا. یه فیلم دیده بودم، تو فیلم کی بود؟ همون که کلاشین توماس شلبی. همون میگم. توماس شلبی مافیا. Where are you from? محمد. خیلی باحاله. یعنی این ماشین به فیس لیفت تبدیل شده و میگم 200 تا خرج این ماشینو کردیم. بعد اگزوزش هم معمولیه. موتور 10 سیلندر. موتور 10 سیلندر. آره خیلی باحاله. ایول من خیلی دوست دارم فرمشو. امید یه استارتمون نشه با یکی از اینا. میخوای خب یکیشون دیگه. اونو که فروختی. اونو میخوای اینو استارت بزن که تازه خریدیمش. من بزنم؟ بزن آره. نه خود بزن. من بزنم پس بعد بری عقب وایسی یا پشت اگزوز. بچه‌ها پشت اگزوز وایسی. یه جوون تو خیابون تازه پیداش کردیم، گفتم بره سوار ماشینم بشه یه استارت بزنی. یکم انگیزه بگیره. ها چیزی نیست. برو. گناه دارن جوونه آرزو به دل. باز دوباره تک و تنها خارج از نگاه.
درسته که ماشین خودته، حداقل بذار یه ذره گرم شه. استارتو که میزنی استفاده بکنم، میدونستم هنوز داری حرف میزنی بغل اگزاز ایستادی. استارتو که میزنی اول بذار انگشتت برگرده بعد گاز بده، یعنی در این گاز دادن داشته استارت میزده. ولی خیلی صداش باحاله، خیلی خفنه. ببین با اینکه استیو نیست ولی بازم صداش عالیه. میدونی چرا؟ 30,000 کیلومتر که کار کرده، یعنی اگزوزش هم الان 30,000 کیلومتر کار کرده، توش هی خالی تر میشه، هی جا افتاده تر شده. آره هرچی یعنی بیشتر کار کنه جا افتاده میشه. چی میگن شامشتاف؟ میل. آها نه فکر کنم معنی جا افتاده رو می‌خواستی بگی. اگزوز میل دیگه. ببین هرچی بیشتر کار میکنه ماشین، اون مواد عایق که تو اگزوزه که صداش معمولا قراره کمتر بشه، صدای ماشین رو بگیره، هی کمتر میشه، خالی تر میشه، میسوزه. میگم چرا تسلای من صدا نداره، چون 90 تا رفته. آقا دوباره گفت تسلا. احمق. قول میدی دیگه تسلا نه من درو باز نکن. قول میدی دیگه تسلا نگی. بچا امید رفته توی ماشین پیاده نشسته دیگه اگه قراره امروز تو ویدیو دوباره تسلا بگی. بچا تو لامبورگینی نشسته بعد ناز میکنه من پیاده نمیشم. امید بیا جامونو عوض کنه. من خودم حاضرم تا یه هفته تو این ماشین. بچا خیلی صداش زیاده، بیش از حد صداش زیاده. لامبورگینیه دیگه، یعنی واقعا خیلی خفن. بیا نمیگم بیا کرمون کردیم. الان مهران به من گفت امید لطفا یه سکانس هم بگیریم که بگی توش همش کاربن فرچه. منظورش اینه که خواست بگم همش توش فورج کاربونه. بچا داخل ماشینم ببین خداییش با اینکه استیو نیست همون فرچ کاربن داره خیلی خوشگله. فرچ بابا فورج کاربن. بچا فورج کاربنش خیلی باحاله. اوکی بچا بریم واسه ماشین بعدی. دوباره هم پول خرج کردیم اینجا. دوباره خرج کردیم. یه فراری پروسانگل 0 کیلومتر خریدیم. تو از پروسانگل سیر نمیشی نه؟ چرا سیر بشم؟ یه دونه زیر پات یه دونه پارسال تست کردیم. می‌خریم میفروشیم مرتب دیگه. مشتری زیاد داره؟ آره ماشین روز فراریه دیگه، جدیدترین اسیووی فراریه. ماشین 14 12 سیلندر. خیلی تمیزه. و این ماشین هم خریدیمش 600,000 یورو. 600,000 یورو. اینا به جای اینکه پول در بیاریم پول خرج کردیم. پروسانگل 0 کیلومتر 600,000 تا. خیلی هم قشنگه. امید اینو از کجا می‌خری؟ مثلا از کسایی که می‌خری شخصیان یا بستگی داره. بعضی وقتا از نمایندگی می‌خریم، بعضی وقتا از اونایی می‌خریم که خودشون از نمایندگی خریدن. چون که این ماشین هنوز یه ماشینیه گرونتر از قیمت کارخونه می‌فروشیمش. ببین این مثلا یه کسی رنگش رو انتخاب کرده که بیشتر رنگ‌های ملایم دوست داره، مثلا قرمز یا زرد نیست این ماشین. بیرونش خاکستریه، رینگاش تیرن، کاربن فایبر انتخاب نکرده. داخلش هم مشکیه با دیتیل‌های زرد که مثلا به دیتیل‌های بیرون ماشین می‌خورن. حتی نوشتهش ببین رو موکتش زرده، پروسانگل نوشته خیلی باحاله. اصلا بو نوعیه که میاد آدم حال میکنه با این ماشین. اوکی. تا الان که ضرر کردی بچه‌ها. امید تا الان یه ضرر 360 تا دریافت کردیم، یه 200 تا خرج کردیم، یه 600 تا خرج کردیم. یه 800 تا زیاد خرج کردی. من هنوز عقبیم. بودجت رو بعد یه ذره محدود کنم از هفته دیگه. میشه حسابدارم درسته؟ اوکی بریم واسه ماشین بعدی اینجاست. ببینیم بچه‌ها ما این ویدیو رو الان تو انبار ماشینمون شروع کردیم، بعد میریم تو حیات نمایشگاهمون، بعد میریم تو خود نمایشگاهمون. یعنی تمام ماشینایی که شما مثلا اون پشت می‌بینید همه اینا تو هفته‌های گذشته امید خریده. معامله شده. آره امروز میریم سراغ این هفته. امید ماشین بعدی بنتلی کانتیننتال جی تی سی. آفرین جی تی سی 660 اسب بخار، موتور 12 سیلندر، 6 لیتر حجم موتور و این ماشین رو الان فروختیمش 300,000 یورو. امید نظر چه یه روزی یه دونه از این بنتلی کانتیننتال جی تی هم تست کنیم؟ خیلی فن داره فکر کنم. بچه‌ها بگن نظرشون چیه؟ ماشین‌های انگلیسی هم شما دوست دارین ما تست بکنیم امثال مثلا بنتلی یا مکلارن آیا نه؟ بیرونش سفید مشکیه با فول کاربن فایبر، داخلش قرمزه. حالا به نظر تو حال می‌کنی با داخلش یا تو مارچه به نظرت؟ به نظر من داخلش خوبه، قشنگه، خیلی باحاله. به نظرم زیاد نیست. ولی ببین یه چیزی بهت بگم، ماشین سرجم 3 تا رنگ داره، سفید، قرمز و یه ذره مشکی. بعد رنگ‌های اصلی سفید و قرمز به نظرم اوکیه. واسه من یکم زیاده توش که قرمزه. مثلا میدونی بازارها مارکت‌ها کاملا فرق می‌کنن با هم، چون که مثلا داخل ماشین قرمز باشه فرضاً تو دبی خیلی طرفدار داره، تو آلمان خیلی کم طرفدار داره. مثلا آلمانیا بیشتر دوست دارن تو ماشین مثلا مشکی باشه، بژ باشه، فوقش دیگه قهوه‌ای باشه. اینم قرمز نیست، این یه جورایی جیگری رنگش، ولی به نظر من خاصه. بچه‌ها نظر شما چیه؟ شما نظرتون برامون بنویسید. امید بنتلی در کل یه ماشین خاصیه، آدمم زیاد نمی‌بینه و به نظر من مدل کانتیننتال جی تیش خیلی طرفدار داره نسبت به مدل‌های دیگه بنتلی. 3 تا دلیل بهم بگو که چرا این ماشین رو مثلا یه نفر باید بخره. ببین من خودم حقیقتش
اونچنان بنتلی باز نیستم. یعنی مثلا به من بگی امید واسه خودت یه ماشین از توی نمایشگاه انتخاب کن، فکر نمی‌کنم من بنتلی واسه خودم انتخاب بکنم. آره. ولی خب یه چیزی باید در نظر بگیری، این ماشین 2025 0 کیلومتره و قیمت کارخونه این ماشین 430,000 یورو بوده. 430,000 یورو. یعنی ما الان این ماشین رو 130,000 یورو زیر قیمت فروختیم و این خب یه دلیل خیلی خوبیه که کسی که اگه دنبال همچین ماشینی هستش این ماشین رو بخره. چون الان افت قیمتش رو دیگه کرده. دقیقاً. ولی به نظرت مثلا 2 سال دیگه قیمتش چجوری میمونه؟ خیلی میاد پایین‌تر یا 2 سال دیگه این ماشین از یه چیزی در حدود 50 تا 70 تا هنوز قراره افت زیاد قیمت نیست. داشته باشه. خدایش زیاد نیست. امید این چیه اسباب بازیه؟ نه این اتفاقا یه ماشین خیلی خاصیه. باحاله. لیمیتد بهت بگم چند تا از این ساخته شدن، 2500 تا. 2500 تا از این ساخته پورشه شده. 911 داکار، یه رلی خیلی خیلی معروفه تو دنیا، از پاریس میرن به داکار. اوکی. با داکار تو آفریقا تو سال 1900 و نمیدونم دقیق چند، ولی ما واسهتون تو ویدیو مینویسیم که پورش با یه ماشین این شکلی اون موقع رلی رو برد. بعد ببین لاستیکاش اصلا به ماشین آفرودن نمیاد. دیگه. پورش 911 آفرود کاملا فرض کن ماشین. ماشین اسپورت باشه، ماشین چه میدونم پیست باشه، ولی خب لاستیکات اصلا چه میدونم فرم ماشینت ولی آفرود باشه. خیلی هم باحاله. گرونن این ماشینا. خیلی گرونه. بعد آره. اینم گذاشتن که اگه تو شن گیر کرد بکشن کلا ماشین رلیه دیگه، دیزاینش رلیه، دیزاینش آفروده. ولی البته بشین توش، تو که تا حالا تو پورش 911 نشستی با اینکه ماشین آفروده، بشین توش بهم بگو چه حسی بهت میده. اوکی. این ماشین رو گفتی خریدی این هفته؟ فروختیش. بعد چند فروختی؟ 350,000 تا. 350,000 تا. یعنی دوباره افتادیم جلو. ببین صندلیاش صندلیای پیسته، پشتش هم کربن فایبره. داخل ماشین چیه؟ داخل ماشین خیلی مدرنه ولی بیرونش آفروده. بیرونش آفرود، داخلش 911. بچه این پشت کیج هم داره می‌بینی؟ آره. این خیلی باحاله. بعد اصلا خیلی جالبه که اومدن هم پیست رو با آفرود میکس کردن. من واقعا همچین چیزی تا حالا ندیده بودم. لامبورگینی هم اومده یه ماشین اینطوری ساخته که اصلا طرفدار نداره. لامبورگینی هوراکان استراتو. فکر کنم یه دونه داشتی. داشتم قبلا، یادته؟ 6-7 ماه تو نمایشگاه آره. بود. حالا چیزی که جالبه پورشه اینو لیمیتد کرده به 2500 تا، کلا دیگه بیشتر از 2500 تا نمیفروشن. لامبورگینی حتی تعدادش رو فقط کرده بود 999 تا و با اینکه لامبورگینی فقط 999 تا از این میفروخت، آره. و پورشه 2500 تا، پورشه بیشتر طرفدار داشت از این مدل ماشین. لامبورگینی هوراکان آفرود هیچکس نمیخواست، طرفدار نداشت ماشین. رو دستمون مونده بود. ولی خب ظاهرش هم یه جوری بود. مثلا این پورشه رو من خیلی دوست داشتم، گوگلی فرمش. این خیلی کلاسیکه دیزاینش. از بیرون. اون یکی خیلی جنگی بود به نظر من. خب امید، اینم از فروش بعدی ما. خوبه ماشاءالله، خوب داره برات. خوب داری پیشرفت می‌کنی. آفرین، خوب فروختی. این چیه امید؟ نکن. بچه‌ها این یه راز این همه ماشین اینجاست، خب چون که کاور کشیدیم رو این کاور داره. چون که کاور کشید نه اجازه نداریم بدیم بالا امروز تو ویدیو. دلیلش چیه؟ یه ماشین خیلی خیلی جدید، خیلی خاصه که هیچ کس هنوز نباید بدونه که این ماشین اینجاست. هیچ کس نباید بدونه. نه یعنی مثلا ما نمیخوایم مشتری بیاد از این ماشین عکس بگیره. اوکی. مثلا مشتری که میان اینجا خب معمولا از ماشین کی نباید بدونه؟ چه شرکتی؟ همونی که به تو نمیگن. نمیدونم، اطلاعی ندارم. بچه‌ها ماشین بعدی بیرونه، نگاه کنید. امید با یه دکمه در اینجا رو باز میکنه. حال کردید؟ اینجا همه چیز برقیه. بریم واسه ماشین بعد. بچه‌ها ما یه لامبورگینی اوروس فروختیم این هفته. حالا حدس بزن کدوم. ببینین اونجا 5 تا لامبورگینی اوروسه. ما یکی از اونها رو فروختیم. حالا سوال اینه که کدومشون فروختیم. شما حدس بزنید. یه چند ثانیه بهتون وقت میدم. 5 4 3 2 1. خب بچه‌ها شما میگین کدومه؟ زرد است. لامبورگینی اوروس. اوکی. ماشین 2020 فکر میکنم 26,000 کیلومتر راه رفته. آره 26 تا راه رفته. 2020 26 یعنی سالی تقریبا 5 کیلومتر. دقیقاً 650 اسب بخار، موتورش 4 لیتر 8 سیلندر و فروختیمش 230,000 یورو. 230,000 تا. آره یعنی دوباره پول دریافت کردیم. عالی. بعد ببین لامبورگینی اوروس خیلی باحاله. خب ببین این نسل اول لامبورگینی اوروس دیگه. خب مدل‌های اول لامبورگینی این شکلی بودن. مدل‌های جدیدشون هم داریم که مثلا این برن. الان تفاوت دقیقشون مثلا چیه؟ خب ببین این نسل اوله. ما اینجا اوروس اس داریم و اوروس پرفورمانته. اینا مدل جدیدن. می‌بینید کاپوت ماشین یکم فرق کرده. از داخل زیاد فرق نکرده. فقط مثلا سیستم جی پی اسش فرق کرده. همه چی یکم آپدیت شده دیگه، رو هم رفته. امید آمار فروش تو از دستم در رفت. چند تا بود؟ و اینا تقویت شدن به 666 اسب بخار. 650 16 اسب بخار بیشتر. اوکی. امید تو الان به من گفتی اینجا 5 تا اوروسه. دقیقاً. ولی 3 تامون بره. اینا رو ندیدی ها؟ تو 5 تا اینجا 3 تا اونجا. ببین یعنی 5 تا اوروس اینور، 3 تا اینور میشه 8 تا، 2 تامون پشته. 10 تا
آره میشه 10 تا، یه دونه هم اینجاست. 11 تا. اون داخل بازم بود نبود؟ نمیدونم. فکر کنم بود. میدونی که نمیدونم. بچا تو سوپرمارکت امید عروس مثلا مثل آب نبات میمونه. اوکی امید بریم داخل. خودم فکر نمی‌کردم 11 تا عروس. منم فکر نمی‌کردم. به چشم نمیاد چون که همش کنار هم نیست. ولی دیگه خیلی عادی شده عروس واسمون میدونی. من حتی اون موقع به بچه‌ها گفتم تا چند سال دیگه عروس ماشین دیلی میشه، یه ماشین روزانه میشه. و من از الان میدونم که مثلا یه روزی ما مثلا 5 6 تا 7 تا 8 تا عروس بغل هم میچینیم همیشه جلوی نمایشگاه. واقعا هم همین شد. الان اصلا آمار عروس هم نداره. همه رنگشون هم داریم، سفید، مشکی، بنفش، سبز. اینم که ماشین خودته. ویدیوش همین امروز آپلود شد. دقیقاً با هم تستش کردیم. نیم ساعت پیش داره با هم تست کرده بودیم. ببینم تو صندوق عقب چی داری؟ چرا در ماشینت همیشه باز امید؟ همیشه کلیدمو میذارم تو ماشین که گم نکنم کلیدو. امید بدهی زیاد داری نه؟ فضولی. من خیلی همه بهم میگن طبیعیه نه؟ آره. ماشین بعدی که فروختیم لامبورگینی هوراکان ایوو اسپایدر. بالاخره این مدل دلخواه. نه ولی رنگش به نظرم مشکیه. مشکی مت اون بردارم واسه آره اسپایدر. ایوه خیلی باحاله. اینو چند فروختی؟ 250 تا. 250 تا. عالیه. ماشین 2020 36000 کیلومتر کار کرده. میدونی چرا یک کم ارزون تره؟ چرا؟ چون که RWD دیفرنسیال عقبه. این ماشینا 4x4 هستن یا دیفرنسیال عقب. دیفرنسیال عقب‌ها زیاد طرفدار ندارن. آره چون یه ذره اذیتت شاید بکنه دیگه. نه کلا طرفدار ندارن میشه گفت. ولی یه سوال ازت دارم. خب شاید برای بیننده‌ام جذاب باشه. مثلا الان توی آلمان کسی که این ماشینو خریده به نظر تو ماهی چقدر باید درآمدش باشه؟ ببین خب بستگی داره. بعضی وقتا ماشینا رو مثلا کش میفروشیم یعنی نقد میفروشیم. بعضی وقتا هم مشتری فایننس میکنه یعنی قسط بندی میکنه. ما این ماشین تازه امروز فروختیم 2-3 ساعت پیش. خریدار این ماشین یه آلمانی بود که قسط بندیش کرد. قسط بندی. به نظر تو کار اشتباهی نیست که ماشین تو کش بخری؟ چون پول بی ارزش میشه دیگه. نه بستگی داره. خب مثلا چقدر بستگی داره که با پولت کار میکنی یا نه. خب مثلا معامله میکنی تاجری همیشه به پولت احتیاج داری. شاید بعضی هستن انقدر پول دارن که واسهشون فرقی نمیکنه. میگن پولو چه کار کنم مثلا 10 میلیون 20 میلیون 100 میلیون یورو تو حسابم خوابیده چه کار کنم پولمو؟ خب خرجش میکنم. ولی مثلا طرف که این ماشینا خریده یه چیزی درآمدش فکر کنم در حدود ماهی 10000 یورو. 10000 تا با مالیات یا بعد مالیات؟ اوکی بعد مالیات 10000 یعنی تقریبا 20000 تا در میاد. آره و قسط این ماشین چیزی در حدود ماهی 3000 یورو شده. ماهی 3000 تا. یعنی از 10000 تاش 30% درآمد ماهیانه‌شو خرج ماشین داره ماشینش میکنه بدون بیمه مالیات. اوکی با بیمه و مالیات که فکر کنم بیاد رو 5000 تا قشنگ. 500 مالیات که کمه ولی 500 تا بذارش 3.5 بهش تموم میشه ماهی. بعد علاوه با بنزین میشه 4 دیگه 4 میشه دیگه بعد سرویس میاد روش اینا. یعنی 40% حقوقشو داره خرج ماشینش میکنه. ماشین بعدی که این هفته خریدیم 260000 یورو لامبورگینی آونتادور نسل اول LP 700. این ماشین 2014 30000 کیلومتر کار کرده. رنگش اوریجینال از کارخونه. 2014 یه ذره قدیمیه. ولی 30 تا کار. نه دارم اینو میگم که ماشین 11 سال قدیمیه ولی فقط نسل اول سال 3000 تا رفته. دقیقاً. سال 3 تا. رنگش مات مشکیه و قیمت خرید ماشین 260000 یورو. یعنی 260 تا دوباره از حسابمون رفت. یعنی این ماشینی که اینجاست قیمت خریدش حتی از قیمت فروش اون هم بیشتره. معلومه این آونتادور 12 سیلندر داداش بزرگه هوراکانه. هوراکان بدون اجازه آونتادور اجازه نداره تکون بخوره. مثلا این ماشین نسل قبل ريوولتو خودمه دیگه. بعد از آونتادور اومدن ريوولتو رو زدن. دقیقاً 10 سال 11 سال حتی لامبورگینی آونتادور رو ساخت. 11 سال فقط آونتادور ساخت. این دوران خیلی طول کشید. چند سال قدیمیه؟ هوراکان هم 2014 شروع شد دیگه تا 2025 که هنوز دارن تولید میکنن. 11 سال تو بازار بود ولی دیگه تموم شد. الان دیگه مدل بعدیش داره. درای ماشین هم خفاشیه. این ماشینی که درش خفاشی باشه رو بیشتر دوست داری؟ مثلا ماشین ريوولتو خودت یا درش معمولی باشه؟ ماشین اسپورت. درای این شکلی رو ماشینای اسپورت خب خیلی شوسیان دیگه. آره خداییش باحاله. امید یادم میاد قدیما ما پوستر لامبورگینی داشتیم که درشون خفاشی بود. فکر کنم اون موقع گایاردو بود. اون موقع نبود آونتادور. نه ببین یه چیزی بهت الان میتونم توضیح بدم. لامبورگینی همیشه یه مدل کوچیک داره یه مدل بزرگ. خب مثلا الان مدل کوچیک هوراکانه، مدل بزرگ آونتادور. تو نسل بعدی که الان داره میاد مدل بزرگ ريوولتو، مدل کوچیک ترمراریو. مدل کوچیکا همیشه درشون اینطوری باز میشه. اوکی. خب و نسل قدیم که تو داری میگی گایاردو مدل کوچیکش بود.
پس بزرگه چی بود نسل مورسیلاگو راست این مورسیلاگو که درش خفاشی باز می‌شد. من اون موقع یادم میاد بچه بودم، بعد چاپشون بود. آره. بعد پوسترم بود تو خونه می‌ذاریم، خیلی باحال بود. ببین قیمت آونتادور میره بالا، از الان دارم بهت میگم میره بالا. آره. بعد این ماشین لیمیت نیست نه؟ چون اینجا زده 50. این 50 به خاطر اینه که این ماشین تو سالگرد 50 سالگی لامبورگینی ساخته شده و تمام ماشینا که اون موقع ساخته شدن، یعنی این ماشین 2013 ساخته شده، 2014 رجیستر شده، بچه 50 years رو گرفته. ما حتی ماشین اینجا داریم که بچه 60 years رو داره، یعنی ما الان بچه 50 سالگی رو داریم رو بعضی ماشینا، رو بعضی ماشینا هم حتی بچه 60 سالگی رو داریم. یا من فکر می‌کنم حتی رو هوراکان استیو بود، این حواسم هست. آره ایول، اینو من ندیده بودم. این ماشین یعنی 10 سال بعد از اون یه جوری تولید شده. بعد دقیقاً تو اون سالی که مثلا آقا 10 سال دیگه هم این اتفاق میفته دیگه، یعنی 8 سال دیگه 8 سال دیگه میشه 70. بله. بعد تو ماشینایی که تو کل اون سال تولید بشن اینو میزنن احتمالاً. پس اینو هم گفتیم، بریم تو اصل شوروم ببینیم اونجا چه خبره. خب بچه‌ها این ماشین بعدی که ما این هفته فروختیم فراری SF 90. این ببین الان 2021 خب ولی هیچ چی کار نکرده. 412 کیلومتر. آها واس صفر پس. صفر میشه گفت صفر. خب 412 کیلومتر صفر. این ماشین نوعش 600,000 یورو پولش بوده. یعنی اینم 120,000 یورو زیر قیمت کارخونه است. این ماشین پکیج فیورانو داره. از 3 تا فیورانو. خب یعنی این ماشین فول کاربن فایبره. آره. خب رینگاش کاربن فایبر نگاه کن، رینگاش معمولی نیست. تا رینگ کاربن فایبر دیدی؟ دقت کردی؟ من یه بار روی موتور دیدم. این رینگش کاربن فایبره و حتی این شیشه عقبش با SF 90 معمولی فرق میکنه. حتی این شیشه‌ش هم جنسش سبک‌تره. پلاستیک توریه. یه پلاستیک خیلی گرونی. پلاستیک گرون. فراری هم که عقبش همش آره. و مثل همیشه فراری همیشه تو شارژه. آره دیگه، البته این هایبریده. اینم واسه باتری معمولیشه. یعنی همیشه حتی به 2 تا دستگاه میتونی وصلش کنی. میاد ویدیو تستشو که با هم گرفتیم توضیح میدادی که اگه باتری هایبریدش خراب بشه دیگه دنده عقب نمیره. دقیقاً، چون که ماشین گیر باکسش دنده عقب نداره. دنده عقبش برقیه و وصل به دیفرنسیال جلوی ماشین. یعنی اگه شارژش خالی بشه دیگه دنده عقب باشه نمیتونی بری. بعد دوباره بزنی شارژش کنی. اوکی بچه‌ها، ما الان بریم بیرون، بزنیم فروشنده کارشو بکنن. الان همزمان دارن ماشینا رو میبرن تو. الان ساعت 7:30. ما ساعت 8:30 نمایشگاه رو باز می‌کنیم صبح همیشه. الان 11 ساعت. 8:30 صبح. ظهرام تعطیل نمی‌کنیم مثل کشورهای دیگه. ولی معمولاً هم ساعت 6 می‌بندید دیگه. ولی خب بچه‌ها میمونید. نه ما معمولاً 6:30 رسما تعطیل می‌کنیم، ولی تا اونجایی که همیشه کار هست کار می‌کنیم دیگه. خیلی خفنه. کارمندات ولی واقعا تعرض دارن عشق میکنن، آدمشون گرم. اصلا خودت چی؟ خودت هم خب بالاخره خیلی میای و میری به ماشینای اینطوری عادت کردی یا هنوز واسه جذابه؟ ببین هر روز واسه آدم جذابه و اینکه آدم مثلا یه همچین ماشینی میبینه انرژی میگیره. من واقعا هر سری میام مثلا نمایشگاه 4 تا ماشین خوشگل میبینم انرژی میگیرم. خیلی بهم حال میده. واقعا همینه. و اصلا آدم هیچ وقت از ماشین زده نمیشه، مخصوصا مردم. قرار بود که درآمد یک هفته تو بهمون بگی. الان بهمون بگو. بیا جمع بزنیم. باید خودمون با هم جمع بزنیم. ما یه هوراکان استیو بود فروختیمش 360 تا. درسته؟ یه بنتلی رو فروختیمش 300 تا، یه پورشه 911 داکار رو فروختیم 350. لامبورگینی اوروس بیرون فروختیم 230. اینو که دیگه اینجا نیستش، هوراکان آبیه بود. فروختیم 250 تا. 250. SF 90 هم 480 تا. خب این چقدر میشه؟ 1,970,000 یورو. حالا باید خریدمون رو کم کنیم از اوکی، خریدو بخوایم کم کنیم. ما داشتیم یه 200,000 لامبورگینی هوراکان، به علاوه یه 600,000. یه 600,000 این لامبورگینی آونتادور که اینجا بود. آره 260 همین سه تا دیگه. همین سه تا بود که این هفته خریدیم. امید اگه بخوام اینا رو خب خریدات از فروشات کم کنیم 910,000 یورو میمونه. ایول امید، یعنی هولوش 100 میلیارد تومان توی ایران. اگه بخوام یورو رو حالا به پول تومان حساب کنیم دیگه. آره بخوای اگه به 910 اگه بخوای به این شکل حساب بکنی که ما جمع میزنیم چقدر فروختی چقدر خرج کردی میشه اینطوری گفت. ولی خب هر هفته بالا پایین داره، نوسان داره دیگه. بعضی وقتا تو یک هفته بیشتر میخریم، بعضی وقتا تو یک هفته بیشتر میفروشیم. ولی این هفته یعنی میشه گفت این هفته چیزی در حدود 100 میلیارد اضافه شده به حسابمون. آره بچه‌ها به نظر بگیرید که ما خریدارم کم کردیم. اگه خریدار کم نمی‌کردیم که میشد هولوش 2 میلیون یورو. ایول. و اینم کارای یک هفته است، فقط یک هفته از نمایشگاه امید شرکت‌های دیگه هم داری؟ من شنیدم چند تا شرکت دیگه داری؟ چند تا؟ لو میدی؟ نه بگو چند تا دیگه. چرا لو آمار نمیره هیچ وقت؟ منم نمیدونم واقعا. چند تا شرکت دیگه داری؟ شرکت خب زیاد هست. اینجوری نگاه نکن، بگو دیگه. نه مثلا شرکت‌های خیلی فعال که کنار کار نمایشگاه ماشین که داریم، یکیش خب ساختمونه. آره. مثلا ساختمون سازی، خرید و فروش. میسازی یا میخری میفروشی؟ دو تاش.
اوکی. تو دوتاش آلمان هست کلا تو آلمان. آره. و خب کار سوشال میدیا، یوتیوب و تبلیغات و اینا هم که از اون طریق هم خب پول در درآمد میاری. داری، درسته؟ کار خرید و فروش ماشین و همچنین کار مثلا خرید و فروش ملک و ساختمون سازی، کارهای خیلی سنتی ان به نظر من. خب اولد فشن ان. خب در کنار اینا هم خب شرکت امید میدیا رو زدیم که خیلی مدرنه در رابطه با کارهای سوشال میدیا، یوتیوب، تبلیغات و ایناست. یعنی یوتیوب آلمانی هم جزش هست دیگه. آره دیگه، یوتیوب آلمانی هم جزش. جالب بچه‌ها بدونید که امید بین یوتیوبرای آلمانی جزو اون 1%. ویوهای مانت چقدر الان تو یوتیوب آلمانی؟ چنل آلمانی ماهی یه چیزی در حدود 70 میلیون ویو میخوره. 70 میلیون ویو. و یعنی از تمام واچ تایم چنل، یعنی مثلا به قیاس چند ساعت مردم ماهیانه یوتیوب چنل آلمانی ما نگاه میکنن، در حال حاضر 2,900,000 ساعت. 2,900,000 ساعت. آره بچه اگه بخوام مقایسه کنم مثلا کانال آلمانی امید رو با کانال فارسی خودمون امید و مهران، مثلا امید و مهران ویوهای ماهانش هولوش 6 میلیونه. خب ولی اون 70 میلیونه. حالا با این کانال آلمانی یا شرکت سوشال مدیا چه در میاریم؟ اینو توی ویدیوی دیگه یه روز دیگه بهت میگم. حدس میزنی از کار ماشین کمتره یا بیشتره؟ نه به نظر من کمتره. اینو یه روزی توی ویدیوی دیگه بهت میگم. به نظر من کمتره ولی بالا 1 میلیون در سال. اینم یه روز دیگه توی ویدیوی دیگه بهت میگم. یه ویدیو دیگه حالا جزئی الان بگو. یوتیوب در سال بالای 1 میلیون درآمد داره؟ خیلی بیشتر. آره. خیلی بیشتر. اوکی دیگه بچه‌ها تا آخرش میریم. آقا مرسی که البته نه فقط یوتیوب، این تمام کارا که سوشال مدیا دیگه تو سوشال مدیا هستن به اضافه تبلیغات و اینا هم که می‌کنیم. مرسی که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید. اگر توی کانال ما جدید هستید حتما کانال ما رو دنبال کنید تا از اینجور ویدیو رو از دست ندید. و امید مرسی که همراهیمون کردید. مرسی از تو. دیگه کاری نداری؟ کار که یه 100 داری دستی بدی؟